سلام، روزتون بخیر. همونطوری که بهتون قول داده بودیم امروز میخوایم بهتون سیب زمینی سرخ کردن یاد بدیم. البته سیب زمینی خب برای غذاهای مختلف با سروهای مختلف برشاش فرق میکنه بچه‌ها. امروز من میخوام اون سخت‌ترین برشش رو شروع کنیم آموزش بدیم، یعنی سیب زمینی رو کاملا فانژولیان آماده کنیم و این سیب زمینی های مویی رو براتون سرخ کنیم. اول اینکه هر چیزی که میاد روی تخته کار خب قبلش خوب شسته شده، مخصوصا سیب زمینی که باید حتما با یه برس تمیز شسته شه. همین شستن معمولیش با یه آب کافی نیست. سیب زمینی رو با یه پوستکم پوستش رو جدا میکنیم، چه سیب زمینی خوبی هم هست. بعد این بر من میام داخل یه کاسه بچه‌ها آب سرد ریختم، یه مقدار نمک اضافه کردم داخلش، به خاطر اینکه این سیب زمینی که به این حالت داره کاملا خلایی باریک خورد میشه باید بره داخل آب سردی که توش نمکه. من میذارم داخل این آبه 2-3 دقیقه بمونه، بعد آبش رو عوض میکنم، قشنگ حسابی میشورمش، دوباره میذارم داخل آب که نشاسته سیب زمینی حسابی ازش گرفته بشه. خب این آب و نمکمون که زیر دستمون آماده است. من این مرد اومدم توی سسپن بچه‌ها روغن ریختم. حتما باید روغنمون روغن سرخ کردنی باشه و چون سیب زمینی با روغن فوق‌العاده داغ سرخ میشه، به هیچ عنوان از روغن‌های جامد و روغن‌های پخت و پز مایع استفاده نکنیم، به خاطر اینکه نقطه دودت روغن رو رد میکنه و روغنتون میسوزه و این سوختن روغن توی غذاها فوق‌العاده مضره. و دقیقاً روغن رو داخل سسپن همیشه تو ظرف گود سیب زمینی رو سرخش میکنیم، مخصوصا سیب زمینی که اینجوری به صورت فانژولیان خورد شده. 1/3 ظرفمون رو بعد روغن بپوشونه، از این بیشتر باشه. شما به محض اینکه سیب زمینی رو بریزین ممکنه کف کنه، روغن سر بره و سر رفتن روغن روی اجاق گازی که روشنه خیلی خطرناکه، به خاطر اینکه درجا آتیش میگیره. 1/3 قابلمه‌مون رو روغن ریختیم، میذاریم اینو داغ شه. اول سیب زمینیامون رو خورد کنیم، نشاسته گیریش رو انجام بدیم، بعد بریم سر وقت سرخ کردنش که ببینین چیکار میکنیم. مهدی شروع کن، اسلایساشو بزن. خب بچه‌ها اگر میخواین یه سیب زمینی کاملا اسلایس های ورق‌های خیلی نازک داشته باشین، یعنی فانژولیان نرارین، باید دقیقاً به همین نازکی باشه سیب زمینیتون. بعد میایم این سیب زمینی رو خود نشاستش بهش کمک میکنه که سیب زمینی ها به هم بچسبن، دونه دونه خوردش نکنیم. ببینین این چند لایه سیب زمینی که خورد شده قشنگ روی هم بذارین، بعد شروع کنیم به خورد کردن. مهدی اینو خورد کن. خب ببینید سیب زمینی که دقیقاً خورد شد میریزیم داخل آب سرد، میبینید کاملا مویی خورد شده. آبش سرد باشه. یک کوچولو من تو همین آب اولش هم نمک ریختم که سریع نمک رو بگیره با خودش.
خب سیب زمینی رو که دیدین چند بار شستم، آبش رو عوض کردم، تا آب نمک گذاشتم، یه 10-20 دقیقه موند، ریختم توی صافی. آب زیادیش که گرفته شد بچه‌ها، به خاطر اینکه کمک کنم به خشک شدنش که سریع بتونم سرخ کنم، ببینین چه اتفاقی افتاده، من از دستمال حوله‌ای استفاده میکنم برای آبگیری سیب زمینی که سریع آبش گرفته بشه. خب یه مقدار که آبش گرفته شد، الان زیر روغن رو روشن میکنم و میذارم روغنم داغ شه. حالا میتونم به سیب زمینی موقع سرخ کردن زردچوبه اضافه کنم تا طعم زردچوبه رو به خودش بگیره. نمک هم که قشنگ به خوردش رفته، موقعی که گذاشتیم داخل آب موند، نمکش هم اضافه کرده بودم. حالا برای سرخ کردن سیب زمینی بچه‌ها، وقتی فانژولیان خورد شده، وقتی سیب زمینی رو ریختین داخل روغن، اولش قشنگ هم بزنیم، بذارین این سیب زمینی ها از هم جدا شه و به هم نچسبه. اگه هم نزنین سیب زمینی ها شروع میکنه تو هم تنیده شدن و به هم چسبیدن و دیگه جدا نمیشه. اولش رو هم میزنیم مدام، بعد که شروع کرد به خشک شدن و رنگ گرفتن دیگه اصلا هم نزنیم، به خاطر اینکه هم زدنتون باعث میشه که سیب زمینیتون خورد بشه. خب ما میتونیم حتی سیب زمینیمون اگر اجازه میداد و سیب زمینیمون بزرگ بود، به رشته های خیلی بلندتر هم خوردش کنیم، ولی خب اگر قرار باشه تو روغن خوردش کنین دیگه اون رشته بلندش به درد نمیخوره. حالا روغنمون داغ شده، ببینید من همین اندازه به حجم اندازه ظرفم، به اندازه حجم روغنم سیب زمینی برمیدارم. یه دونه هم چنگال زیر دستمونه و محض اینکه داخل روغن ریخته شد سریع همش میزنیم. خب بچه‌ها، سیب زمینی رو که ریختم داخل صافی، حالا هرچی روشن‌تر وردارین بهترم است، به خاطر اینکه سیب زمینی به این نازکی وقتی زیاد سرخ بشه طعم سوختگی هم میگیره. کاملا طلایی روشن وردارین همونجوری که ما ورش داشتیم. دوباره روغن رو ریختم داخل ظرف و مجددا سیب زمینی هایی که دوباره خورد کردیم و زیر دستم رو میریزیم برای سرخ شدن. خب این از سیب زمینی که فانژولیان خورد کردیم، روش سرخ کردنش رو بهتون آموزش دادم. این برای چه غذاهایی به درد میخوره؟ میخواین زیر همین پست خودتون جواب بدین که این سیب زمینی رو تو چه غذاهایی اون غذا رو عالیش میکنه و استفاده میکنیم. حتما بنویسیم برام که ترجیح میدین این سیب زمینی تو چه غذایی استفاده بشه و من توی پست بعدی بهتون میگم که جواباتون درست بوده یا نه. بنویسین، خیلی چیزا تو ذهن من هست که روزانه دارین میل میکنین و میتونه این سیب زمینی خیلی خوشمزه باشه باش. مرسی از توجهتون. سیب زمینیمون آماده است، بقیه رو ما سرخ میکنیم تا نهاییشو ببینیم که چی از آب در اومد.